بسم الله الرحمن الرحیم. برام خدا نبخشاینده مهربان شاگرد عزیز، در ادامه درس قبلی خود درس گذشته ما سر موضوع راوتینگ انفورمیشن پروتکل که یکی از انواع دینامیک راوتینگ پروتکل بود صحبت میکردیم. در اوج ما RIP یا راوتینگ انفورمیشن پروتکل ما کانفیگر کردیم با استفاده از 2 راوتر و همچنین با استفاده از 3 راوتر یک لب را ما کار کردیم. خب برصورت موضوعات RIP تقریبا رو به خلاص شدن بود و چیزی که فقط باقی مانده بود و RIP NG بود یا RIP Next Generation بود. خب RIP NG یعنی ما باید RIP را کانفیگر کنیم با استفاده از IP ورژن 6، چون IP ورژن 6 را تا فعلا ما هیچ نخوانده بودیم، هیچ گونه اطلاعات یا معلومات در مورد از اون نداشتیم. ما از اون خاطر است که امروز میخوایم که اینترنت پروتکل ورژن 6 را از بیسیک الی ادوانسش، یعنی از ابتدا شروع کنیم. دیگه باید بخوانیم که چرا IP ورژن 6 میخوانیم، ادوانتیج یا فایده IP ورژن 6 و از او گذشته مثلا انواع IP ادرس در IP ورژن 6 هم قسمی که ما در IP ورژن 4 داشتیم، کلاس A، کلاس B، کلاس C، کلاس D. در IP ورژن 6 نیز انواع IP ها داریم. شاید درس ای هفته ما و شما سر خود IP باشه، سر خود IP ورژن 6 معرفیش، انواع IP که ما در IP ورژن 6 داریم و بعد در درس آینده انشاءالله هفته آینده ما بتونیم که کنفیگر کنیم. کنفیگر کردنش بسیار آسان است، شاید در یک ویدیو 10 دقیقه یا 10 دقیقه بیشتر طول نکشه دیگر. خب فقط اما چیزی که برای ما و شما مهم است، اول یک معرفی یا یک آشنایی باید با چی داشته باشیم، IP ورژن 6 داشته باشیم. خب ما میریم overview of IPv6. خب Internet Protocol version 6, IPv6 is the latest version of the Internet Protocol IP, and it is the first version of the protocol to be widely deployed. IP version 6 مثلا از طوری که خودتان هم آگاه هستین، ما 2 نوع ورژن از IP را داریم، یکی IP ورژن 4 و یکی هم IP ورژن 6. IP ورژن 4 دارای 32 بیت بود و از زمان پیدایش اینترنت به بعد کار میکرد، اما چون با خاطر شارتج یا کمبودی که مثلا حس شد در رابطه با IP ورژن 4، اینا اقدام کردن با IP ورژن 6. پس IP ورژن 6 یا اینترنت پروتکل ورژن 6 یعنی آخرین ورژن از اینترنت پروتکل است و امروز تقریبا اکثریت شرکت ها و اکثریت ارگانیزیشن های کلان از چی استفاده میکنه؟ از IP ورژن 6 استفاده میکنه. به خاطر چی؟ به خاطر از که یک وقت نیاز نشنه که اینا فورسفولی، یعنی به صورت اجباری برو به سمت IP ورژن 6 شد. پس حال امروز وایدلی بسیار زیاد از IP ورژن 6 استفاده میشه. خب چرا IP ورژن 6؟ It was deployed by the خب IP ورژن 6 توسط کیا ساخته شد؟ IP ورژن 6 توسط اینترنت انجینیرینگ تاسک فورس، توسط IETF یا اینترنت انجینیرینگ تاسک فورس توسط از اینا چه شد؟ ساخته شد. خود to deal with the longer anticipated problem of the IPv4 address exhaustion. چرا ایرا اینترنت انجینیرینگ تاسک فورس ساختن IP ورژن 6 را؟ با خاطر چی؟ با خاطر از که
مردم از قبل یک پیش بینی میکردن، یعنی خیلی ها پیش بینی میکردن که آی پی ورژن 6 دیگه شاید چشونه از بین بره دیگه. یعنی نه تنها از بین بره، چی وقت از بین بره است؟ وقت از بین بره که ما مثلا تعداد از دیوایس داشته باشیم و بخوایم در شبکه وصل شونیم، ولیکن ما با شارتج آی پی ورژن 4 روبرو شویم. یعنی دیگه آی پی نباشه که ما بخوایم توسط از آی پی در شبکه وصل شیم. در اون صورت خودی اینمی آی پی ورژن 4 چی میشه؟ اکس هاست میشه یا از بین میره. خب مثلا عزیز در این درس ما مکمل در مورد ازی. پس ما در اووروی وزی ما چرا میخوانیم؟ ما میگیم که آی پی ورژن 6 آخرین ورژنی از اینترنت پروتکل است که امروز زیادتری از شرکت ها در کل جهان یا در تمام ممالک از استفاده میکنه و آی پی ورژن 6 توسط اینترنت انجینیرینگ تاسک فورس ساخته شده. به خاطر چی؟ به خاطر ازمی که ما مثلا از چی شارتج آی پی راز جلوگیری کرده باشیم. یعنی ما یک آی پی ورژن داشته باشیم که تا خیلی مدت ها یعنی تا چندین سال دیگر اگر استفاده از اینترنت مثلا دبل شود، یعنی 4 برابر شود، 5 برابر شود، الا 50 برابر شود، ما بتونیم که چیکار کنیم؟ آی پی از اونا بدیم، شارتج آی پی برابر نشیم. خب پس ما میم وای نیو آی پی ورژن. چرا مثلا ما یک آی پی ورژن جدید آوردیم؟ چرا اینا کار نکردن روی خودی آی پی ورژن 4 و امور اکستندش نکردن؟ So far IP version 4 has proven itself as a robust routable addressing protocol and has served as for decades. تا فعلا ما چیکار میکردیم؟ از آی پی ورژن 4 استفاده میکردیم و فعلا ما از آی پی ورژن 4 استفاده میکردیم. اکثریت شرکت ها آی پی ورژن 4 خود ثابت کرده بود به عنوان یک چی اینترنت پروتکلی که بسیار قوی باشد و قابل چی باشد؟ مسیریابی باشد، یعنی ادرس راوتیبل ادرسینگ که هم راوترها هم سویچ ها مثلا میتونست که برای از اونها مسیر را مشخص کنه و ادرس دهی کنه. خب و حدودی مثلا یک ده هست که برای ما کار میکنه اونجا از زمان پیدایش اینترنت تا فعلا ما از استفاده میکنیم. خب it was designed in the early 80s and did not get any major change afterward. و از اوایل دهه 80 چی شد؟ ساخته شد توسط چی آیانا یا اینترنت اساین نمبرز اتارتی با اکثریت کشورها و همچنین با اکثریت حزبی ها چی میشد؟ داده میشد، صحیح شد. خب at the time of birth of the internet it was limited only to the few university for their research and their development and Department of Defense. و از زمان پیدایش آی پی ورژن 4 چی بود؟ لیمیت بود، محصور بود، یعنی در پابلیک قابل دسترسی نبود، فقط دانشگاه ها و نمو محققان و همچنان Department of Defense که ایالات متحده امریکا بود استفاده میکرد. و بعدا مثلا کم کم مثلا چی شد؟ آی پی ورژن 6 یعنی در مارکت وایدلی یوز شد، یعنی تمامی مردم توانستن که دسترسی به آی پی ورژن 4 داشت. خب آی پی ورژن 4 is 32 bit long و آی پی ورژن 4 ما در نیتورک اسنشیال خوانده مارتیم که دارای 32 بیت هست و همچنان تقریبا تا حدود 4.3 بیلیون آی پی ادرس را برای ما چی میکنه؟ پیشنهاد میکنه. خب ما هم ما داشتیم که مثلا 4.29 خب یعنی در حدود 4.3 میلیون، دو بتوانی 32 اگر ما رفع کنیم
اون مقدار ادرس برای ما. خب this address space was considered more than enough that time و اینمی ادرس در اوایل دهه 1980 اینا وقت که ساختن گفتن که یه ادرس خیلی هم اضافه است. صحیح شد؟ یعنی در اون زمان sufficient بود، کافی بود برای دیوایس ها که در شبکه بخواه وصل شدن. given below are the major point. خب internet has grown exponentially and the address space allowed by the IPv4 is saturating. خب و با گذشت زمان مثلا بعد از دهه 80 قسم ده 81 و 82 الی 90 و فعلا هم که ما مثلا در 99 قرار داریم، مثلا اینا چی کار کردن؟ استفاده از اینترنت دبل شد، یعنی تکنولوژی ادوانس شده رفت و همچنان تمام کارها به اساس چی شد؟ و مرتبط به شبکه شدن. یعنی امروز ما در مارکت میبینیم هر کاری که هست مرتبط به شبکه است. هر ارگانایزیشن، هر مکتب، هر پانتون، مثلا هر شرکتی امروز چیست؟ شبکه استفاده میکنه و همچنین تمام یوزرها. هر کسی یک موبایل داره و این موبایل ها در چی وصل است؟ در اینترنت وصل است و از طرف ما میبینیم که مثلا تمام صنعت و تجارت و مثلا اکثریت کارها امروز مرتبط به اینترنت است، مرتبط به شبکه است. تمام وزارت خانه ها امروز از شبکه استفاده میکنه، چه وزارت حج و اوقاف باشه، چه وزارت صنعت و تجارت تا وزارت زراعت، تمام وزارت خانه ها امروز از چی استفاده میکنه؟ از اینترنت استفاده میکنه. پس استفاده اینترنت بسیار زیاد شده. و از اون طرفی ما ببینیم که تمام انسان های روی زمین، یعنی تمام مردم امروز اکثریت یک دانه لپتاپ و یک دانه موبایل داره. یعنی هر کس، یعنی ما میبینیم که خود ما یا هر نفر ما میبینیم که دو تا آیپی استفاده میکنه، یکم در موبایل خود، یکم مثلا در کامپیوتر خود. یا اکثریت مردم مثلا دو تا موبایل داره، دو تا کامپیوتر داره، اینا استفاده میکنه. در پانتون ما میبینیم چقدر دستگاه ها وصله، چقدر کامپیوتر ها وصله. تماما اینا به اساس آی پی کار میکنه. پس آی پی چی شده؟ استفاده اینترنت زیاد شده در اواخر و آی پی ورژن 4 تقریبا رو به خلاصی است. There is a requirement to have a protocol that can satisfy the need of the future internet addressing that expect to grow in unexpected manner. و از همین خاطر یک نیازمندی بود که ما باید یک پروتکل داشته باشیم که اونمو پروتکل ما باید چه کار کنه؟ نیازمندی های آینده را به وجود بیاره. یعنی یک وقتی تنشود که ما بدون آی پی ادرس شویم و دیوایس ها را نتونیم به شبکه وصل کنیم و بخاطر چی؟ بخاطر همو آی پی ورژن 6 به وجود آمد و آی پی ورژن 6 هم وقتی به وجود آمده یعنی اینترنت هر قدر استفادهش دبل شده، یعنی دو برابر شده بوده. با آن هم آی پی ورژن 6 یک رنج بسیار عظیمی یا یک آی پی بسیار کلان را چی میکنه؟ تهیه میکنه که دیوایس ها دیگه با شارتج آی پی برابر نشه. از اون خاطر ما وای نیو آی پی ورژن، یعنی ما در اینجا معمولا سر چی صحبت کردیم؟ سر آی پی ورژن 4 صحبت کردیم. ما گفتیم آی پی ورژن 4 در ابتدا یک آی پی بسیار قوی بود، روبوست بود که در اکثریت از چه ارگانایزیشن ها مورد استفاده قرار میداد. با اینکه در اوایل مثلا چی بود؟ لیمیتد بود و بعدا مثلا چی شد؟ پاپیولر شد، یعنی وایدلی یوز شد. اکثریت مردم از استفاده میکرد. 32 بیت ادرس داشت. ما گفتیم که تقریبا دولت 4.3 میلیون آی پی ادرس را برای تمام دیوایس ها در سراسر دنیا تهیه میکرد و بخاطر استفاده عظیمی از اینترنت ما فهمیدیم که ما
رو و کمبودی از آی پی ورژن 4 می رویم، یعنی کم کم ما با کمبودی آی پی ورژن 4 چی میشیم برابر میشن و از او خاطر است که اینا چیکار کردن، گفتن که ما نیاز داریم که آی پی جدید بسازیم که مثلا از امی معضل ما بیرون بیاییم، از معضله چی؟ معضله شارتج آی پی ادرس ما بیرون بیاییم. خب why new IP version؟ خب IPv4 on its own does not provide any security feature. Data has to be encrypted with some other security application before being sent to the internet. از طرف خب ما گفتیم IP version 4 یکی به شارتج برابر بود و از طرف دیگه IP version 4 وقتی ساختن در او زمان زیادتر سر سکیوریتی از تمرکز نکردن، یعنی توجه نکردن، بلتن سکیوریتی را در این نساختن. data has to be encrypted with some other security. و وقتی ما بخوایم که معلومات خود را انکریپت کنیم، مخفی کنیم، یعنی سکیور نگه بداریم، ما مجبور هستیم که دیگه سکیوریتی اپلیکیشن ها رو ما باید استفاده کنیم. صحیح شد؟ before being sent to the internet. چون اینترنت یک چی است؟ یک insecure لوکیشن است، معمولا جایی است برای چی؟ هکرها است، جایی که مثلا مردم از معلوماتی که از جو عبور میکنه از اونا چی میکنه؟ سوء استفاده میکنه. مثلا مثل بندرهای افغانستان امروز تاجری که در وجه بیای هر کس دلش شد، مثلا هر گروه دلش شد از او چی میکنه؟ پول میگیره، مثلا باشگری میکنه، حق العبور میگیره، مثلا از موترها و دیگه مثلا از تمام از آی پی ورژن اینترنت نیز هم قسم است، یعنی در اینترنت هر نوع افراد نشسته است و این افراد از اون پاکت یا از فرمی که از اینترنت عبور میکنه از اونها هر نوع استفاده میکنه، یعنی بعضی از اونها کپچر میکنه پاکت داخل از معلومات میبینه، بعضی از اونها مکمل معلومات دلیت میکنه، بعضی از اونها مودیفای میکنه، کارهای مختلف رو در موضوع. ولیکن آی پی ورژن 4 وقت ساخته شده بود هیچ گونه بلتن سکیوریتی به نظر گرفته نشده بود. اگر معلومات رو انکریپت میکردیم توسط اپلیکیشن های دیگه است، امروز هم به قسم ما میکنیم. اگر ما بخوایم سکیور نگه بداریم ما مجبور هستیم که از دیگه انکریپشن مکانیزم استفاده کنیم. خب data prioritization in IP version 4 is not up to date. صحیح شد؟ Though IP version 4 has few bit reserved for type of service, quality of the service, but they not provide much functionality. خب و همچنان دیگه data prioritization، priority یا تقدم دیتا یا کپی خود معلومات در IP version 4 زیادتر مورد بحث قرار نگرفته. زیادتر چیزایی که در IP version 4 مورد بحث قرار گرفته مثلا در وجه نوعیت IP، مثلا وضع گذشته، فرستنده و گرنده، این تا چیزها معلومات دیگه زیاد سر از چی شده؟ تحقیق شده. مثلا سر ایرر ریکاوری زیادتر تحقیق شده، مثلا سر مک ادرس و سورس مک ادرس و دستینیشن مک ادرس، سر فرستنده و گرنده، معلومات در مورد فرستنده و گرنده سر از اینا زیادتر صحبت شده، در حالی که سر خود معلومات زیادتر، سر خود دیتا زیادتر بحث نشده. مثلا کوالیتی اف سرویس سر از بحث نشده، دیتا به چه کوالیتی باید فرستاده شده، فقط اینا گفتن که دیتا باید صفر فرستاده شده، یعنی فرستنده و گرنده باید مشخص باشد، ولی که سر خود کیفیت معلومات که معلومات ما به چه کیفیت دلیوری میکنیم سری زیادتر چه نشده، فوکس نشده. But they do not provide much functionality. با انتقال میده ولیکن خوبترین فانکشنالیتی را چه نمیکنه؟ تهیه نمیکنه. خب IP version 4 enable client can be configured manually, so or they need some address configuration mechanism. It does not have a mechanism to configure a device to have globally unique IP address. و از طرف دیگه ما در IP version 4 ما میبینیم که IP اکثریت کلاینت ها
to be configured manually, or they need some address configuration mechanism. در IP version 4 ما میبینیم که ما دو حالت داریم، یا دیوایس ها رو به صورت مینوالی کنفیگر کنیم، یعنی نتورک ادمنستریتر باید به صورت مینوال یا به صورت فیزیکی باید برای هر دیوایس برای از اونها IP ادرس اساین کنه، یا مثلا یک مکانیزم دیگر اینا نیاز داره، مثل چی؟ مثل DHCP Dynamic Host Configuration Protocol تا که اینا چکار کنه؟ IP را سیف، در حالی که IP ورژن 6 این کارها را ریموف کرده، سهولت به وجود آورده. پس این ویدیو رو ما تا اینجا بس میکنم، ریکاردینگ بعد ادامه درس در ویدیوی بعدی. السلام علیکم.